به نام خدا. به عید و تا اون 14-15 روز عید طول میکشه، چون ما یه فضای ویژه عید هم داریم آماده میکنیم که انشالله بعد از 15 روز نوروز دیگه حالا فضای جدید و دوره های جدید برقرار محققان برانند که رسانه‌ای چون تلویزیون می‌تواند بر همه ساختارهای اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی تأثیر بگذارد، الگوهای تازه‌ای بیافریند و در خدمت تغییر ساختارهای
درباره فیروزه 7 کار باید انجام بشه. اولش برچیندگیه، بعد حبه، بعد خمتراشه، بعد سرچوبه، بعد قلتوندگی، بعد جلا، بعدش هم بید. این میشه 7 کار انجام. از نظر خاصیت فیروزه که گفتیم، فیروزه اولش برای قلب خوبه، قلب روان کار کنه. بعد از قلب روان کار کنه نور چشم زیاد، برای چشم و نظرم خوب، رزق هم خیلی زیاد. خیلی سخته من نزدیک نتونیم خواستم رو بگیم. همیشه خدا زمان آقوشون حاجت من لازم آقو هم نیستم یه اولاد به من بده چش براهم همه منو شمادر میکنم. 30 سال مستاجرم. تو رو قسمت میدم به پهلوی شکست مادرت. من از این مستاجرم. حالا عید اومدم پیش حاجت همو نده. حالا از حاجت هم میخوام. من برم کیف بخرم، کفش بخرم، عروسک باربی بخرم. از شفاعتشو میخوام. گفتن یا امام رضا خیلی منم گردم. اون دوتایی دیگه هم کسا بگیش میکنم که بری به امام رضا بگی من اون کارا رو نکنم. علی رضا کرده بعد انداخته گردن من، معلمم من